روز عید فطر دارای دو خصوصیت ممتاز است که خصوصیت اول اون عبارت است از این حالت طهارت و نزاهت و نظافتی که در دل و جان انسان‌های مؤمن به وجود آمده است در اثر ریاضت‌های شرعی و الهی ماه مبارک رمضان که روزه یکی از این ریاضت هاست که ترک لذات مادی را انسان با اختیار خود، با اراده خود در طول ساعات طولانی انجام می‌دهد، بر هوس‌های نفسانی و خواهش‌های نفسانی در طول ایام روزه‌داری فائق می آید. علاوه بر این انس با قرآن، تلاوت کلام پروردگار، آشنایی با معارف و مفاهیم قرآنی، علاوه بر اون این حالت ذکر و دعا و تضرع و توجه و انسی که انسان با خدای متعال پیدا می کند در روزها و شبهای ماه رمضان، به خصوص شبهای مبارک قدر، همه اینها یک نورانیتی به دل می‌دهد، یک نظافت و نزاهتی به جان انسان می‌بخشد. برادران و خواهران عزیز، نمازگزار و همه ملت ایران برکات ماه رمضان را درباره خودمون، درباره کسانمون، درباره جامعه اسلامی تا اونجایی که میتوانیم ادامه بدیم و حفظ کنیم این ذخیره الهی را که این نعمت بزرگ خداست.